سلام خدمت بینندگان کانال. امیدوارم هر جا هستید شاد و سلامت و شاداب باشید. همونطور که در جریان هستید، زهرا بعد از تهدیدهای شوهرش و اتفاقات و مشکلاتی که شوهر اولش براش ایجاد کرده بود، تصمیم شد یه چند روزی از محلی که زندگی میکرد دور شه تا بلکه بتونه از شر شوهر اولش خلاص بشه. بریم با ادامه ویدیو همراه باشیم. دوباره آوارگی و بیخانمانی به سراغ زهرا و فرزندانش اومد. سلام. خوبین؟ سلامتین؟ ممنون. سلامت. بچه‌تون انگار دوباره آواره و بین، دوباره بیخانمانی، دوباره خب شور سابقه تو پیدا شو بخین گاری اصلا کلا نیستش، حالا تو پیدا شو. الان بود بعدم با هم صحبت کنیم. خب باش، حالا خمرن کورو من یه جای نجوری حالا بلند بودین تا بریم. آره تا بریم یه جای پیدا کنیم. آنه تا قبل غروب خورشید با یه جایی پیدا کنیم. نه یه مشکل داشت، نترس بیا. یه مقدار خوش سالات داشت، یه سری مشکلات داشتن، خواستم بره دکتر هم بره این تر مشکلاتشون حل کنیم. در جریان اتفاقات پلیس نیستم نونم. این مسیر نگاه، مسیر ماشین روی خوب. خب بینندگان عزیز، همونطور که در جریان اتفاقات زهرا هستید، به این دلیل دوباره بی خانمان و آواره شده که شوهر اولش آدمایی رو اذیت کرده بود که برای اونجا تو محل زندگی زهرا براش مزاحمت ایجاد کنن، مخفیانه ازش فیلم بگیرن، براش نامه‌های تهدیدآمیز بفرستن و خلاصه اذیتش کنن. و به همین دلیل زهرا تصمیم گرفته چند روزی از اون مکانی که زندگی میکرد دور شه تا ببینه آیا شوهر اولش دست از سرش برمیداره یا نه. شوهر اولش طبق اطلاعاتی که من ازش دارم کلاهبرداری های خیلی زیادی انجام داده و خیلی بدهی بالا آورده. حالا میخواد یه کاری کنه زهرا رو مجبور کنه تا این بدهی ها رو پرداخت کنه و به این دلیل میخواد زهرا رو راضی کنه که بدهیش رو پرداخت کنه که بهش گفته حضانت بچه ها رو ازت میگیرم. یه وکیلم فرستاده بود که وکیلش هم به نظرم وکیل درست حسابی نبود. از صحبتاش و حرفاش معلوم بود که وکیل درست حسابی نیست، اما فقط میخواد یه کاری کنه با زور و تهدید حضانت بچه ها رو از زهرا بگیره تا بلکه زهرا راضی بشه تمام بدهی های شوهر اولش رو پرداخت کنه که واقعا پرداخت چنین بدهی برای زهرا به هیچ عنوان مقدور نیست. خب با ما همراه باشید تا بقیه داستان و ادامه ویدیو رو با هم ببینیم. آره یه کلبنگ اون بالا هست، خیلی عالیه. امیدوارم این بیخانمانی و آوارگی برای زهرا زیاد طول نکشه و یه اتفاقی بیفته که بتونه
دوباره به اون تکه زمینی که با کمک یکی از بینندگان خریداری کرده بود کلبه خود درش بسته بی زهرا خانم. جا خوبی بی واقعا خیلی جاش میشه. خیلی، حتی یه فرش هم داخلشه ولی خب بدبختی بسته بی نیو بی یه هم خوبه، فقط ای بسیم این که در ناره چپش هم سیمان نیسته، دیگه هم بد نیست. خب بینندگان از این مکانی که قرار امشب زهرا خانم و بچه هاشو من اینجا بخوابیم تا بلکه یه چند روز از اون مکان زندگی زهرا دور باشیم تا ببینیم شوهر اولش دست از سرش برمیداری یا نه. قشنگ یا آدرینا قشنگ. خب هم داره چیه بخواه آتیش روشن کنیم داخل ولی خب الان هم بیرون آتیش روشن کنی بهتره. خب ایشا مواظب بود. بشین شب شب من غذای چی پلیس هیچ خبری نبود. پلیس ها دوش اومدی خب. خب به من نگو یه نفر شد راننده تاکسی رو دستگیر کردن. نه غیر راننده. خدا باید از طریق همون راننده تاکسی هر چند نفر پشتی قضیه هستن همش یکی یکی پیدا کنه. الان اون راننده تاکسی مثلا یه نفر لودا، الان پلیس او یه نفر دوباره را جستجو کنه، او یه نفر پیدا کنه گره دوباره هم مثلا یکی دن لوید تا همین هم رسن نفر اصلی. میری که دوش اومدی؟ ها. نه این سراسی با اومدی. پس تو میری تا الان یادش نمیچی اینه نبیرشن حالا که کرشما یاد میشن. خب و اوسه خوشون کرشی قد آدم بدیه دستی تو کرش دفاع کنه. دفاع نه خدا این شهر اوسه گهی صحبتی چیه؟ ای بچه میتونم بگم گهی صحبتی چه گوی خام هیگه دست نفر جور کنم من بلاش میگم اون یه بلای سرتو بیارم. خب پردین با خیلی مراقب بود، با خیلی مواظب، هم مواظب هم مراقب خود بود هم مواظب بچه‌ل. نه خدایی سفرشو بیریم نه کلا نگاه حالا هر وقت رفتی او رو باز حواست خیلی جمع. اینم خوبه یعنی خوب بری. آرادنا رن داخل کلبه حالا سی شو چادر میزنی همین رو همون داخل یا بیرون یا همون چادر میزنم بیرونی خواستم. نه ما صادری خواستم تو نشا داخل چادر خواست چی میگن یعنی مثلا بیرون از کلبه خوبون که یه موقعی حیوانی چیزی اومد بیدار بود.
بیاین دستتون رو بشونو تا نون بخرید آقا اطراف دست در نکنن خواهش خب می‌کنم. اصلا چیزایی نه خواهش ما بیشتر از و پیل ناشون که بخوام چیز بهتری بسونم. ببینیم با دستتون اولش بونستر همه سنگ نیمونی سر سنگ آدنا بیاین تا دستتون شما بیاین بیا آدنا تا دست بیا ما آدنا دست بیا آره بری بیا آره ما بیا گوشیش عقب طرف نمیدی بیا بیا آره آره ما بیا بدم بشه تا دستتون شروع بگم دادی نه داستانش آقا أنا أريد هذا. ما ترسي کاری چیزی بتوری؟ من پیگیر هستم حالا تا با این نفر صحبت کردم یک کشاورزی گو امروز سرزمینه رو نیستم ولی شو زنگ تیزنم حالا قرار شو خبرم کنه خوشم زا دارسی خوست یعنی اینا اگه زیاد کار داشته بود در حد 2 روز تری همورم یه اتاق داره همورم اسکان کنی فعلا خب آراد آدرینا ایرنا دوست دارین؟ ها؟ خوب کلبه‌یه؟ دلتی خواهی کلبه همینسینه داشته بون خودتون؟ خودتون دلتی خواهی کلبه همینطوری داشته بون؟ مثل یکی که درش قفی؟ و خیلی هزینه بره آراد و خیلی هزینه زیادی چرا؟ من چقدر آجر چقدر سنگ چقدر مساله همه چی خودش کار باش من الان ما خطا چسیم تاسو دو باستون عوض کنم شلوارت دخل عبری تسجي على مقتدوتي متى على كلوتي بیا ماو چی آدینا Katika آقا پلاتمون اوزوش نومه نه فعلا دوش نه بچه داریم با
او جوشنامه؟ او جوشنامه؟ اگه آتیش خیلی تند بیست تو جوشنامه. بالا نه تازه نه. انگاه یه سری افراد همین زندگی کنه. ها صداشون یا پایین. گله دار چی بود؟ نه خدا کنه صاحب کلبه نیایه. زمین داره. نه اگه صاحب کلبه یا اونه یا اون کتاب هم آورد دستشون. ها خوبه کتاب آورد سرگرم. او سنگ ورد از زیرش. ادنا برو سر و نه پاپاتا ندارم ماما. من پاپا داره بشین سرش. ها برو بشین دار تا ماما سی کار غیر از خدا. آره سکتم مرسی. آره سکه آره یکی بود یکی نبود غیر از خدا و یه مهربون هیچ کس نبود. زیر آسمون آبی و بزرگ پشت کوههای سر به فلک کشیده دهی بود که در کنار آن چشمه ای زیبا قرار داشت. وجود چشمه در کنار ده زیبایی و سرسبزی آن را صدچندان کرده بود. آن دست پر از ماهی های رنگارنگ و قشنگ بود. وقتی نور خورشید به سطح بدنش میتابید ماهی طلایی مانند یک ستاره کوکولو یک ستاره نور بنفشی خوشگلی یک ستاره نورانی برق میزد. در ضمن او ماهی عاقل و زرنگی هم بود و میدانست که چگونه از خودش مراقبت کند. ماهی تا تومه صیادان نشود. ماهی خیلی از رنگ. بقیه این ماهیان از راهنمایی و پندهای ماهی طلایی استفاده می‌کردند و به حرف‌های او به دقت گوش می‌دادند تا هرگز صید توی بچه‌های ده نشوند. ماهی کوچولو با اینکه از همه ماهیان میگفت هیچ وقت به کنار چشمه نروید زیرا با وجود گلوله‌های سنگ‌ها ممکن است هنگام بازی بیرون پریدن از آب بر روی آن بیفتی یا نتوانید به چشمه برگردی. شاید باید مراقب اطراف خود باشید. از طرفی صیادان چشمه کسانی به جز بچه‌های ده نبودند که سعی خود را می‌کردند تا هر طور شده یک ماهی صید کنند. مخصوصاً گرفتن ماهی طلایی در میان بچه‌ها پسری بود به اسم حسنی. او خیلی مهربان فهمیده بود. حسنی همیشه به همراه پدرش در کارهای مزرعه و باغ همکاری می‌کرد. ما یک پسریه که اسمش حسنی بی خیلی مهربون بی و به موقع هم به درس ها مایه هم خواست موی بیجنه و به درس ها و تکالیفش میرسید. ماسکه که به حرف پدر مادرش گوش داد و تکالیفش انجام میداد و اگر دیگران از او کمک میخواستن با آنها کمک کرد. مثلا الان مثلا خانم آنیتا، خانم جون، مثلا خانم دو یا همون یه خانم دم گفتی ما تو چه پیام میده آقای اپراتمون و آلینا مثلا اینو من واتساپ بقیه بیننده ما عالی هستن خیلی مهربونه ولی اینو من واتساپ پیام میده خیلی پیگیر خمونه. مثلا حالمونه پرسن چی واقعا اینو عامل مهربونین. اگر کمشو به دستشو بر بیا مطمئنم کمش میکنه. اگه بتونه کمش این 4 نفر واقعا همه بیننده متشکرم ولی این 4 نفر داخل واتساپ خیلی پیام میدن. پیگیر آراد آدینا مو آقای اپراتور هستن
واقعا مشو تشکر کنم این همسان عاملی کم حس و چه و فش فقیرت بو و فش عامل بی خانمان بو مطمئن و هر کاری به دستشو بر بیایه کوتاهی نیکنه سیما خیلی بهش تشکر کنم ما مثل ای آقا چی مثل ای بچه چی من ایچه تابه امونو هم مهربونن ماما ها خلاصه او پسری مهربان و دوست داشتنی بود. بچه ها همه تابستون بیشتر وقتشان را در چشمه به شنا و آبازی می‌گذراندند. آنها اگر می‌توانستند ماهیگیری هم می‌کردند. آنها خیلی دوست داشتند که بتوانند ماهی طلایی را صید کنند، اما تا به حال موفق به این کار نشده بودند. تا این چه دیکنه مامان نکن مامان بشین عزیز دلم دست هیچی ننی نره تیت لازیتش اصلا ننی نیخواه لازیتش تش سید نام اینجا آوار صد بار خواهانه پیرو بیا ایده بشین مامانو ماما ایده بشین آدم نکن ما خواه ایده نه ایده خواهم اینو با کن انشالله با کن برسه سرکن اینه کلام میگه در آوردین مامان خیلی چه کاریه آجوی نخوانو کلام خراب بشه ما پرفت اینه کامل میگه در آوردین آقای پراتو تا چند رو ما باید این بودیم والا با خود تشخیص بدیم تا چند روز داری وضعیت تحمل همه چه پلیس گود بیوش تی تریه کاری انجام بی چیکنه تو همی مثلا یه نفر دو نفر ایتری بجور به پا بنین همو رو به پا چی نبینم یه نفر بترسی بزوسیه همی بنین همو رو منی اصلا ایایه کی بیاد شوهرت خون یا مطمئن بو شوهر اولی نیست شاید بیای شاید مثلا کوری دونی یا وقتی بده کاره ای همه حکم جلبش داره نه بینی بیای همه پلیس به پاخ نه و پلیس نه تیشه نه خوش دونه به مزه که وارد مثلا این منطقه بود اون الان چند نفر حکم جلبش داره نیای کارا کنی چه خیلی مدرس اگه بخواهم آدمی فرست همون آدم میگم مثلا هر وقت زن پلیس ده که مثلا برای یه سری بدن عادی کسی امورن هی مثلا دور ور کل ببی چی و پلیس گزارش می این کار رو انجام میدیم ولی دست نکرده ده موش کو من ندارم منتظر کندیلیم اساسا منم نگاه کر آمد کشونه بو واسه اونشون ها بابره اترسی آقا پراتور تخدا اون شمانی زنی و کر آمد بزا بی زحمت حالا نگاه تا سری به تانچ کنی من تانچ مورونه یا تانچ نمیده حالا بعدا زنگش یه سری هم به تانچ بزنی چی بمیری؟ ایما خدا نکسی چه بمیری؟ خدا نکنه ایما نزه چی مانزه؟ ایما نزه چی شانزه؟ تو نزه؟ تو فضولی کنی؟ تو بزنه کنی ما نشستیم زر میکنیم نخنده خب باشی دادار نخنده خانواده کامل اون خانواده کاملی
ماش کنه نه خیلی تعداد زیاد. ما نه یه چی نداریم بریم پیش آرا دست نکمه دهنید آرا هزاران بار عادت سویتون هم خود درسته بیا آقا سرخ دوست خوشات سویتون رو بخورین تا من با بینندی یواش یواش با بینندیار خداحافظی کنم و آشا میلی آسی نه اون شو هم بیرون خب با برن یه وسیله یه که اون کسری بسون یه خانواده هم همین پایینه ده فعلا امنه چون خانواده هم بیرونه تا من برم این مقدار وسیله و چیه نیاز بیارم خب کار نکنه فعلا